سلام، با توجه به اینکه اوضاع قمر در عقرب هست، گفتم یه عالم مطلب میخوام بسازم اما معلوم نیستش بشه نشه. این صفحه پیج اینستاگرام من توی لپتاپم هست، اما اون مطالبی که سیو کردم و هر کدومش بنا به یک دلیلی بوده، میخواستم در موردش خیلی حرف بزنم. اینجا میبینید، نمیدونم از کدومش شروع کنم. بریم توی چند قسمت، یعنی دستبندی جالب: خبر، فلسفه، طنز، انگیزه. کدوم خبر رو زیاد گذاشتم؟ یعنی بیشتر از همه خبره، چیزایی بوده کمترین اهمیت رو برام داشته. اما بریم همه رو بزنم. پیج ایشون خیلی خوبه، از اون دکترای کار درست. یعنی به جای اینکه بیاد حرفایی بزنه، مشکل رو دقیق مثل یه رستوران دار که میاد تعریف غذا میکنه، بعد بری بچشی، وقت مشاوره بده، برای دکتریش نه، میاد اون غذا رو به شما میچشونه تا اونجایی که حالا میتونه. یعنی مشکل رو مطرح میکنه، راه حلش رو میگه. اینجا این دختر خانم، البته اینو از یک پیج خارجی آوردن، اما چقدر بلند بود صداش، فکر کنم باید صداش رو کم کنم. این خانم میاد داد میزنه تا استرابش برید. البته ایشون که استرابش ریخته، میخواد راه و چاه رو به ما نشون بده. خود من استرابم چجوری ریخت؟ آره نماز، اون خیلی تأثیر داشت واقعا. وسط میدون آدم نماز بخونه دیگه استراب میمونه، بابای استرابم در میاد. آخ، امان از این چیزها، NLP، نمیم فلان بیسار. آقای رضا اینا که علمیه. آره سرگرمی علمی خوبی برای پول دارم. هر کدومشونو که نگاه کنی، ماشین شاسی بلندشونو. آقای رضا این حسادت میکنی؟ نه نوش جونشون، فقط میخوام به شما بگم شما فکر نکنید قوید وادومیه چیزیه. بذارید اینا همینجور تو این چیزها سرگرم باشن. ببینید بازیه، همه این چیزایی که داری میبینید بازیه، مافیا بازیه، این کارا بازیه، نمیدونم ماشین خریدن و سکه، همه اینا بازیه، اصلا کلا این دنیا بازی. اون زباله گردی که میاد زبالش رو درست جمع میکنه و میبره، شرف داره به این کچلواریه؟ ولش کن دیگه، بریم. آخ، عجب، چرا آدم های مهربون تنها؟ این تو فلسفه ذخیره کردم، اصلا گوش ندادم، می خودم میتونم بگم چیه. آن اینجا داره زیرنویس میکنه. آدم های مهربون انقدر خوب هستن، بعد کم میاره دیگه آدم خیلی مهربون باشه بالاخره، بعد میره تو تنهایی یه مقدار دفاعی، وقتی میاد دوباره تو جمع باید هی مهربونی کنه، یه جوری راضی نگهدار دارن، بعدن به تعادل میرسن. حالا هدف من از این کلیپ چیه؟ بگم خیلی این امید دانا و علی علیزاده و همه امثال اینا، تازه من این تخصصی نمیخوام دربارش حرف بزنم، چقدر کار ساده ای میکنن، یه عالم هم تازه پشتیبانی دارن. آخ اینو ببین، الهیه، الهیه است دیگه،
کجا من فهمیدم اینا الهیه، مافیا و غیر مافیاشون. هی میخندن، هی میخندن، نوبت خندیدن اهل تقوا هم میشه. مافیا بازی میکنن توی همچین جایی که در شرایطی که سیستان و بلوچستان اصلا این خیالشون هم نیست. راستشو بگم این یکی رو دیگه باید برید خودتون بخونید، نمیخوام دربارش حرف بزنم، سکوتم معنا داره. یه دونه کامنت گذاشته بود یکی، حالا باید چیکار کنیم، یه اون پیجایی بود که مشکل رو میگفت، منم یه راه حل براش گفتم، دیگه بیشتر توضیح ندم. آخ اینو ببین، واقعا این مسلمونا این کارا رو میکنن جود این هست میخوان شاد باشن. به این دید نگاه کنید همه چی براتون حل میشه. بعد این چی بود؟ آها اینم از اون کلیپ هایی بود که موجه کنن همه اون چیزایی که از سوی نیروی انتظامی و پلیس و اینا هست. این پلیس آخر سر میاد میگه که ببخشید موتور 259 سی سی تو اول متوقف کردیم، بعدم فهمیدیم نه طبق قانون میتونی. حالا ایشون راننده رو نشون بدن، عالی همه چیش ردی، فقط میخواد کیف و عشق و حال کنه. از کجا آوردی؟ کجا؟ اینا به ما ربط نداره. آره مملکت. آخ اینا، من این کلیپ ها خیلی خوشم نمیاد، ولی اونایی که میخوام ببینم وضعیت چه جوری هست بدونن دل من کبابه از اینکه میبینم توی کشوری تو هر جای دنیای وضعیت خرابه. اینم پای همونایی که جنگ افروزی میکنن دانشجوی. آه ببینید اینا پول دارن، توهین که نمی کنم پول دار بودم به داشم رو هم وقتی یاری هستم. این از این 13-14 سالمه. حالا ادای عامی صحبت های کردن براشون فانه. معلم امسال اینا بودم یه سال، تجربه خوبی بود. خدای قربونت چه حکمتی داری. اینو برای چی ذخیره کردم؟ میخواستم بگم میتونیم ساعتها بشینیم مسخره بازی در بیاریم، منچ، شطرنج، بازی فکری، فکر و بکر. آقای رضایی که آخر این هستش که سریال رو تحلیل کنه، فیلم رو بسازه، کارهای بیهوده و مسخره. بله یک بازی بکنه آدم بعد از یک کار اساسی ارزش داره، اما فکر و ذکر آدم این چرت و پرتا باشه اینا به چه درد میخوره؟ ذهن قوی بشه که بعدن یه بازی. من واقعا تأسف میخورم یه نفر دانشجوی دانش آموز فکر و ذکرش این باشه که بازی کنه، بازی جدید کنه. فکر و ذکر باید درس باشه، کنارش تفریح. من که اینجوری لذت بردم و خیلی دوره خوبی داشتم. همیشه وقتی فکر میکنم به دوره نوجوانی، بهترین تصویری که دوست دارم تصویر خودم توی حیات تنها دارم کتاب تاریخو میخونم، حفظ میکنم. یا اون تصویری که شب امتحان حسابان کنار بخاری دارم میخونم. فکر کنم برای امروز بس بشه. آه اینم خوبه، اینم چون من از این تکنیک، نه که این تکنیکو گرفته باشم حتما از اینجا بعدن استفاده کرده باشم، نه خودم هم رسیده بودم. کسی که به آدم تحقیر و توهین میکنه تا وقتی خودت نپذیری اون حساب نمیشه. یعنی چی؟ یعنی مثل یه چیزی هست صادر شده، تو مهر میزنی پاش مشروعیت میدی. یه نفر به تحقیر میکنه، توهین میکنه، توجه نکن، یه ذره صبر کن.
حالا اگه مناظری من با اسکپتیکو نگاه کنید، من هر چی گفت گفتم، خودت یه لبخندم زدم. اصلا به شما که خودتون استای این هستید، چیزای جدی رو به هیچی نگیرید. اما چرا توهین رو به چیزی میگیرید؟ من موندم، همین استدلال نداشتن دیگه. شما مهارت رو بلدید، اما نمیدونید چه کجا به کار بگیرید. حالا این استدلال و فلسفه رو که یاد بگیرید سریع تمومه دیگه، بس. تا تحلیل مطالب مورد علاقه آقای رضایی در اینستاگرام در دفعه بعد، خدا نگهدار.